بندر چابهار می تواند جاگزین بنادر تجارتی پاکستان شود. بندر چابهار باعث رشد بازار تجارت افغانستان خواهد شد. افغانستان با استفاده از بندر چابهار می تواند به بازارهای اروپا وصل شود. انشاءالله دا به هم د ایران او هم د پاکستان لپاره یو ګټه لاسته راوړنه. ملا عبدالغنی برادر، معاون اقتصادی ریاست الوزراء، طی سفر خود به ایران از بندر چابهار بازدید نمود. در این دیدار ملا عبدالغنی برادر با مسئولین بندر چابهار دیدار و بر افزایش صادرات و واردات افغانستان از طریق این بندر تاکید کرد. در این بازدید معاون اقتصادی ریاست الوزراء از طرف ایران خواست تا در حصه دسترسی افغانستان به بندر چابهار تسهیلات را فراهم سازند تا افغانستان از این طریق بتواند صادرات خود را به بازارهای جهانی برساند. در عین حال طرف ایران در مورد ایجاد تسهیلات لازم برای افغانستان در بندر چابهار و همچنان افزایش تجارت افغانستان از طریق این بندر به ملا برادر اطمینان داد و افزود که تیم‌های تکنیکی دو کشور مشترکاً کار خواهد نمود. در صورت اتصال به بندر چابهار، افغانستان علاوه بر هند و چین به بازارهای اروپا و شرق میانه دسترسی پیدا می کند و از این طریق روابط افغانستان با جهان تقویت و نزدیک می شود. این بندر برای کشورهای آسیای مرکزی به ویژه افغانستان که کشور مهاد به خشکی است، ارزش اقتصادی خاص دارد. بندر چابهار برای افغانستان ده‌ها کیلومتر از بندر عباس و صدها کیلومتر از بندر کراچی کوتاه‌تر است که مصرف و زمان صادرات را به شکل قابل ملاحظه کاهش می‌دهد. دولت پیشین افغانستان امیدوار بود بندر چابهار هند را از طریق ایران به افغانستان و سپس به کشورهای آسیای میانه و روسیه وصل کند، اما به نظر نمی رسید که بندر چابهار به این زودی ها به یکی از مسیرهای ترانزیت پرتردد بین کشورهای هند، ایران و افغانستان بدل شود. حکومت پیشین افغانستان می کوشید هرچی سریعتر از بندر چابهار به منظور ترانزیت کالا استفاده کند و با این کار وابستگیش به پاکستان کاهش یابد، زیرا به این باور بود که پاکستان همواره هنگام پیش آمدن تنش‌های سیاسی میان اسلام آباد و کابل مسائل تجاری را با اختلاف‌های سیاسی در هم می‌آمیزد و از آن به عنوان اهرم فشار و بازرگانان و مردم افغانستان استفاده می‌کند. حکومت پیشین برای تجارت هند را گزینه بهتر از پاکستان می‌دانست، اما نبود جاده‌های ترانزیتی تنها مشکل میان هند و افغانستان بود که اجازه نداد این دو کشور در طول سالهای گذشته به مقاصد تجارتیشان برسند. در ماه می سال 2016 حکومت‌های ایران، افغانستان و هند موافقتنامه توسعه بندر چابهار و تسهیل ترانزیت کالاهای تولیدی افغانستان و هند را از طریق آن به امضا رساندند. محمد اشرف غنی، رئیس جمهوری پیشین افغانستان، این توافقنامه را گامی برای توسعه همکاری‌های منطقه‌ای خواند و در سخنان طعنه‌آمیزی به پاکستان گفت بعضی مردم در منطقه صادراتشان تروریست است، اما صادرات ما سه مملکت امید، باورمندی و همکاری است. آسیای مرکزی،
اروپا و چین هم می توانند جزئی از این دیدگاه و اراده مشترک ما باشند. بندر چابهار در یک موقعیت جغرافیایی استراتژیک ساخته شده است که از طریق آن افغانستان می تواند شرکای تجارتی و ترانزیتی جدید پیدا کند، در زمان و مصرف کمتر به بازارهای تجارتی بین‌المللی وصل گردد. در همین حال معاون اقتصادی ریاست الوزراء حین بازدید از بندر چابهار یک نشست ویژه با حسین مدرس خیابانی، والی بلوچستان، حسن کاظمی قمی سفیر ایران در افغانستان، حجت الله عبدالمالکی مسئول تجارتی منطقه آزاد ایران، قاسم عسکری مسئول بندر چابهار و شمار دیگر از مسئولین ایران دیدار و در این مورد گفتگو کرد. در این نشست مولا عبدالغنی برادر از طرف ایران خواست تا برای مدت طولانی در بندر چابهار زمین با قیمت مناسب برای افغانها اختصاص دهد تا تسهیلات لازم برای افزایش صادرات و واردات افغانستان از طریق این بندر به وجود آید، تا از طریق بندر چابهار تا سطح ترانزیتی افغانستان افزایش به عمل آید. مقامات ایرانی هم به معاون اقتصادی ریاست الوزراء گفتند که افغانستان می تواند از بندر چابهار برای صادرات، واردات و ترانزیت استفاده کند. با گفته این مسئولان ایرانی، ایران در این زمینه آمادگی کامل دارد تا با افغانستان همکاری نماید. در پایان این نشست جهت دسترسی کامل افغانستان به بندر چابهار و در حصه با وجود آمدن هر گونه سهولت‌ها و همکاری از سوی ایران در این بخش توافقات صورت گرفت. دا چې یو اسانه او ارزانه لار پیدا کړو و به هر ملکو ته. بندر چابهار در یکی از شهرهای سیستان بلوچستان و تنها بندر اقیانوسیه ایران است. این بندر از شمال با بمپور، سرباز و راکس، از جنوب با دریای عمان و از شرق با پاکستان و از غرب با بندر جاسک و میناب همسایه است. از آنجا که بندر چابهار نزدیکترین مسیر دسترسی کشورها افغانستان، ترکمنستان، ازبکستان و تاجیکستان، قرقیزستان و قزاقستان با آبهای آزاد است، اهمیت زیادی دارد و یکی از پررونق‌ترین بندر تجارتی ایران می باشد.